مردم نعوذ بالله دورته گمراهی و دلالت و خرافات و بدعات و شرکات واقع میشه توسط علمایی که بی علم است. خود شما شنیده، براتون واضح است. یک عالم میگه ما در روز قیامت به امام ابو حنیفه رحمه الله چی جواب بگیم؟ در روز قیامت ما در ابو حنیفه رحمت الله چی جواب خواهد گفت؟ دین به ما تیار کرده آمد، مذهب به ما تیار کرده آمد، 4 تا قطاع طریق آمدن، اونها والله ما موحد هستیم، والله ما فلان هستیم، میزنه به جان علمای گذشته ما. این عالم است. وقتی که یک مقتدی گپی عالم بشنوه، مقتدی در ذهنش میگرده که بله در روز قیامت امام ابو حنیفه رحمه الله یک سوال و جواب از ما داره غیر از الله سبحانه و تعالی. اونجا سوره فاتحه را میخوانه مالک یوم الدین، اختیاردار روز جزا کیست؟ الله سبحانه و تعالی است. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا، روزی که هیچ نفس به نفس دیگر هیچ چیز را در اختیار نداره بدون اذن الله سبحانه و تعالی. پس امام ابو حنیفه رحمه الله از کجا از مردم سوال بکنه که در کدام راه رفتی؟ یک عالم در یک مجمع بزرگی که علما نشسته است، حتی در اون مجلس سر شنگار هم نمیشه که تو گپت خطا است، لااقل پرزه روان شوه. شما بگویی که مردم کدام طرف بره؟ عقیدش به الله جور شوه یا نه که به مخلوق جور شوه؟ به کدامش جور میشه؟ بگویی کجاست؟ عقیده کدام طرف میره؟ عالم دیگه ما میخیزه میگه کسی که امروز قرآن و حدیث میگه او کفر است. یک کسی به نام مولانا ابراهیم پاکستانی بود، یک چند وقت سلفی شده بود، فاش بگوییم وابی شده بود. نعوذ بالله. رسانه ها و رادیوهایی که قرآن و حدیث نشر میکنه کفر است. ایمان تقلیدی است نه استدلالی میگه. ایمان تقلیدی است. الله اکبر. تو الله را نمیشناسی که یک گونه است، تو ایمان تقلیدی است. عجیب است. او خود میگه در جلسه دستاربندی به علما خطاب میکنه، دستش بوسه میشه. امی آدم میگه کسی که قرآن و حدیث میگه کفر است. دیمیروز شما بگوی که عوام چی فکر بکنه؟ هر کسی که قرآن برش باز میکنه ترجمه میکنه یا حدیث برش باز میکنه میگه نه این کفر است. نعوذ بالله. ما نیاز به این گپا نداریم. از یه عالم چی برداشت بکنه؟ علما از دستاربندی است، بس تا عالم نشسته است، حتی یک ادنا انکارم سری عالم نمیشه. دو عالم دیگه ما میگه بول رسول الله صلی الله علیه وسلم بیرون رفت کرد. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم با یک جای بول کرد. یک کسی ام ایمن نام داشت. رسول خدا که دوباره میآید صلی الله علیه وسلم، ام ایمن برآمد پرسید که جناب رسول الله با کجا بول کرده. سبحان الله بگوین برادران عزیز. بالاخره از بویش یا بوی عطر میداد بول رسول الله علیه السلام. عطر جناب رسول خدا را بوی کرد و نوش جان کرد. دوباره آمد گفت که یا رسول الله صلی الله، گفت کجا بودی؟ گفت که بول معطر شما را نوش جان کردم. ببین حدیث مستندی که سنن داره خودی روایت میکنه. جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم مهربانی کردن که خب دیگه کسی که به شکم او عطر ما بخورد، بول ما برود، شکم او هرگز گرسنه نمیگردد. بولی که در بیرون شود در دشت اون نوشیده میشه، او باقی میمونه، رو زمین جذب میکنه. مقصدش مواد غایطه است. نعوذ بالله نعوذ بالله. در یک حدیث صحیح کسی ثابت بکنه که مواد غایطی پیغمبر علیه السلام کسی خورده باشه، نعوذ بالله، دعوت به این میده که مردم مواد غایطی پیغمبر علیه السلام خواست دنیا رحلت کرده. او جناب پیر صاحب میگه که از مرا نعوذ بالله آب دستی مخلوق مردم نمیشویه، نمیخوره، نخورده. مردم کدام طرف حرکت میکنه؟ بگوی شما. مردم میگه مولوی صاحب بسیار جدی گپ میزنه. به الله قسم این حالت که میبینی به پیش مردم خود دین اهمیت نداره، سری گپا نمیدانه. کسی که دین پیشش اهمیت داره خبر داری که این مخلوق در بدر کردن به جهنم روان کردن نیست. دیگه بگویه که نعوذ بالله الله یک قریه را عذاب میداد، جبریل امین امر کرد تیر عذاب بده. پس به الله سبحانه و تعالی میگه به خاطر احترام بزرگا و ریش سفید میگه که ریش سفید که احترام داره. پس میگه به الله گفت که نمیشه یک ریش سفید لواتت میکنه بابتا، کاری خود خلاص نکرده. نعوذ بالله. الله گفت که معطل کو. ببینه این کفریات از کجا گفته میشه؟
عالم ما یا سر منبر هزاران نفر نشسته گریان برش میکنه و مردم. کدام طرف بریم؟ چی بکنیم؟ عالم است؟ عالم دیگه ما میگه پیر ما امیالی از قبر مرا میبینه و تصرف داره در وجود ما. اگر یک توجه سلبی بکنه علم از ذهن ما میروه و قیوم زمان است، یعنی تدبیر کل دنیا و کائنات او میکنه. یک عالمی که طور گپ باز بزنه مردم کجا میره؟ مردم عالم دیگه ما میگه برای رواج بدعت او چه میگه پیغمبر علیه السلام سیرتش باید شب و روز بیان شود، ولی مردم خو آماده نیست که سیرت بشنون. لا اقل یک روزی 12 ربیع الاول خو سیرت بیان کنیم. یا عالم دالی سیرت نشناخته که سیرت پیغمبر کل زندگیش است 23 ساله. کل قرآن سیرت رسول الله صلی الله علیه و سلم است. احادیثی که مدون شده سیرت کیست؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم. و تو را در یک ساعت و در یک روز برای شما پخته کردن بیان میکنی؟ چی گله کنیم؟ عالم دیگه ما میخیزه میگه این حدیث عقل قبول نمیکنه، تاویلات میکنه، نعوذ بالله. میگه والا اگر مرد زن بشویه چی رقم میشه؟ چی رقم میشه؟ در کجایش سعی کنه؟ این نفرهای دیگه که امرایش است این کجا را سعی کنه؟ شما مرده را لچ میشوی؟ مردم بیگانه را میاره سری مرده؟ تامی ساعت قطی سیاسر یگانه شخصی که حلال است برش دیدن عورت یکی دیگه و جسم یکی دیگه کی است؟ زن و شوهر است. و امی زن در روز قیامت اگر اردو مسلمان و جنتی باشه امو زنش است، دیگه زن نمیشه، دیگه حورا برش داده میشه، امی زنش است. میگه نکاح باطل میشه. مردم کدام طرف برای حرکت کنه؟